السلام علیکم ګرانو محصلینو محصلاتو. خدای وکړي روغ صحت ولرئ، تر دې دمه د صحت په جامو کې پټ اوسئ. ستاسو د خوشحاله او د کامیاب او د صحتمند د ژوند په هیله الله موږ او تاسو ټول الله تعالی د هر نوع مصیبتونو او آفتونو څخه وساتي لري. دا چې موږ او تاسو د پنځم سمستر کې د انوایرمنټل هیلث دویم لیکچر باندې بحث کوو، یا د روغتیا چاپیریال یا د محیطي صحت محیطي په باره کې. نو راځو مونږه خپل صحت محیطي باندې بحث کوو چې د روغتیا چاپیریال صحت محیطی څه ته وایي. ما در مورد خود صحت محیطی گپ میزنیم که صحت محیطی تعریف میکنیم، اهداف صحت محیطی چی هستند. طوری که شما میفهمین انسان و محیط با یکدیگر رابطه متقابل دارد. به این اساس صحت انسان به کیفیت محیط زیستشان تعلق دارد. در نتیجه اگر ما بگیم محیط و صحت یک رابطه بسیار نزدیک دارد، محیطی که در آن ما زندگی میکنیم، در جایی که ما کار و آرام میکنیم، مستقیما به روی متعلق دارد، به روی ما مستقیما تعلق دارد و بر صحت ما هم تاثیرات عمیق وارد میکند، میسازد. به این خاطر ما مستقیما همراه ما در محیط تحت تماس هستیم. در محیطی که ما فاکتورهای فیزیکی، کیمیایی یا خود مایکروبیولوژیک انعکاس دهنده هستند، او صحت فیزیکی و دماغی ما می باشد. طوری که سازمان جهانی صحت یا WHO تعریف میکند، میگه environmental health comprises of those aspects of human health including quality of life that are determined by physical, biological, social and psycho-social factors in the environment. It also refers to the theory and practice of assessing, correcting, controlling and preventing those factors in the environment that can potentially affect adversely the health of present and future generations. Or environmental health is the study and management of environmental conditions that affects the health and well-being of humans. طوری که سازمان جهانی صحت WHO صحت را تعریف طوری کردن که صحت را حالت مکمل فیزیکی انسان، دماغی انسان و حالت اجتماعی انسان، درست و عدم موجودیت امراض و معلولیت را میگویند. اگر ما این معیار را در خود داشته باشیم که از لحاظ صحت مکمل و کامل فیزیکی و دماغی و حالت اجتماعی را درست و عدم موجودیت مرض داشته باشیم، این امیر ما صحت میگیم. صحت به عنوان یک مفهوم کلی ما رسیدن به بالاتر از نبود امراض و بیماری ها در نظر را در بر میگیرند. میگیم که رابطه محیط و انسان بسیار مغلق می باشد. بدین ترتیب مشکلات صحی مربوط به آلودگی هوا می باشد. مثلا این بسیار دشوار می باشد که شدید بودن این حالت را، مثلا و علت امراض مربوطه را به محیط را ما شما ارزیابی نمایید. با اساس این ما گفته میتونیم که همراه به این امراض مربوط به علتهای محیطی یا فاکتورهای محیطی که ما شما دیگر نیز هم می باشد که او مستقیم به شکل مستقیم یا غیر مستقیم مشکلات صحی را بالمثل را به بار می آورد. اینمی مستقیما تاثیر بالای صحت ما شما داشته می باشد که ما شما از اون متضرر میشیم، صحت ما خراب می شود. به این خاطر ما صحت محیطی برای ما شما مهمتر است که ما باید این نگاه بکنیم. حفظ و نگهداریشان مسئولیت ما شما هستند. طوری که تاثیرات صحی نه تنها تعلق به هوا، خاک و به هوا آلوده دارد، بلکه فاکتورهای دیگری هم موجود است، مثل که فاکتورهای ژنتیکی هستند، خود غذا هستند، خود ریدییشن یا تشعشع هستند، خود طرز زندگی و کیفیت زندگی هم تعلق دارد. یعنی بدون از اینکه محیط صحت محیطی ما تعلق به این نقاط دیگری هم را دارد که مستقیما تاثیرگذار بالای ما شما. بدین لحاظ وقتی که رابطه صحت و محیط ما شما محیط را تحلیل می نماییم، باید این را ما بدانیم که صحت نه تنها تعلق به کیفیت هوا و خاک دارد، بلکه کیفیت هوا داخل خانه باشد، غذا باشد،
زیست و زندگی کردن باشد، محیط یا ساحه کاری که ما شما اونجا کار میکنیم باید در نظر گرفته شود که کلگی بالای صحت ما متضرر مستقیما یا غیر مستقیما تاثیرگذار هستند. مشکلات محیطی مثلا موجودیت یا اشیاء خطرناک باشد، مثلا محیط اسیدی شود، مثلا شوره شدن خاک، آلودگی های هوا، خود آلودگی توسط شعاع، تغییر اقلیم، آلودگی خاک و آلودگی صوتی تاثیر مستقیم بر صحت انسان دارد. با اساس پالیسی های محیطی زیست این می باشد که ما این مشکلات را باید رسیدگی کنیم و با کاهش تاثیراتشان باید ما کار انجام بدیم تا که ما بتانیم این مشکلات را در جامعه کم بزدیم که سطحشان به اندازه کاهش یابد که ما شما متضرر نباشد در آینده نشویم. همین قسم ما در مورد این میگیم که صحت محیطی مستقیما بالای صحت انسان تاثیر دارد. در اینجا ما میگیم که the study of those factors in the environment that affect human health is called environmental health. مطالعه اون فاکتورهای محیطی که بالای صحت انسان تاثیرگذار هستند اون ما صحت محیطی میگیم یا حفظ صحت محیطی میگیم. یا میگیم که حفظ صحت محیطی درباره کنترل تمام پروسه های فیزیکی، کیمیایی و بیولوژیکی میاندیشند که بر صحت و فعالیت و جامعه انسانی به طور مستقیم و یا غیر مستقیم تاثیرات فیزیکی خود را، تاثیرات دماغی و اجتماعی خود را میگذارد. این زیر بحث قرار میگیرد. نو وایي چې ټول هغه محیطي فاکتورونه چې د انسان په صحت باندې تاثیر لري هغه ته موږ د روغتیا چاپیریال یا صحت محیطي وایو. دغه فاکتورونه کېدای شي موږ سره آلودګي پالوټنټس وي، هغه چې مثلا آلودګي رامنځته کوي یا ټاکسیکنټس مضر مواد وي. مثلا دغه پالوټنټس یا د مضر هوا په کوم ځای کې شتون ولري، مثلا په هوا کې، ایر کې، واټر، اوبو کې، سوایل، خاوره کې او فوډ او غذا کې، نو دا زموږ تاسو مستقیما چې دا په محیط کې مستموي کې دا شتون لري او دا موږ سره مستقیما په تماس کې راځي، موږ صحت متضرر کیږي. همدارنګه ټرانسفر ټو هیومن بای انهیلیشن، دا به د یو انسان نه بل انسان ته د تنفس د لارې یو بل ته د تنفس کولو د لارې دا بل ته انتقالیږي. انجکشن یا د خوراک د لارې دا بل ته انتقالیږي. ابزارپشن یا د جذب د لارې that causes production of adverse health effects چې دا بیا په نتیجه کې مضر د صحت مضر تاثیرات په صحت باندې راوړي. The purpose of environmental health is to create and maintain ecological conditions that will promote health and thus preventing diseases. One of the essential public health care elements is safe drinking water and sanitation. اصلي مقصد زموږ تاسو د روغتیايي چاپیریال څخه دا ده چې موږ تاسو داسې یو محیط جوړ کړو، داسې یو محیط همیشه د لپاره وساتو چې په هغه کې زموږ تاسو صحت ورځ په ورځ بهتري طرف ته لاړ شي او مرضونه چې کوم دي هغه د هغوی مخنیوي وشي. نو دا خپله د صحت یابۍ یو ډېر مهم او اساسي عنصر دی چې په دې اساسي عنصرو کې په خپله د څښلو اوبه ډېر مهمه دي چې مثلا موږ تاسو دې ته نظر وکړو. همدارنګه زموږ تاسو حفظ صحت چې محیطي حفظ صحت دې ته نظر وکړو. دا له دې باعث کېږي چې موږ تاسو بهترین صحت ولرو. نو په دې اساس باندې موږ په صحت باندې چې کوم مضره تاثیرات دي هغه ته موږ adverse environmental factors. The key to man's health lies largely in his environment. In fact, much of man's ill health can be traced to adverse environmental conditions such as water pollution, soil pollution, air pollution, poor housing condition, and presence of animal reservoirs and insect vectors of disease which pose constant threats to man's health. موږ وایو چې د انسان محیطي فکتورونه چې مستقیما د انسان صحت ته متضرر او ضرر رسوي، په هغه کې مهمه خبره د انسان د مریضۍ دا ده چې انسان معمولا کله چې انسان د یو بیروني محیط سره، خارجي محیط سره چې هغه آلوده وي، اوبه یې آلوده وي، خاوره یې آلوده وي، هوا یې آلوده وي، د کورونو سیستم منظم نه وي، همدارنګه د حیواناتو او د نورو خزنده او هغه ذخیره‌ګاوې چې کوم ځای کې دي هلته ژوند زندگی کوي، هغه د دې باعث کیږي چې دغه نه مستقیما امراض انسانانو ته انتقال شي. دغه د انسان صحت ته ډېر یو ضرر رسوي. نو په دې اساس باندې موږ ویلی شو چې انسان د محیط مستقیم او په غیر مستقیم ډول سره دغه صحت ډېر زر متضرر کیږي. نو حفظ صحت محیطی یک از شاخه از صحت یابی هستند که شامل تمام جوانب محیطی طبیعی و انسان ساخته می باشد.
که سلامت و صحت انسان را متضرر می‌سازد زیر مطالعه قرار می‌دهد. صحت محیطی تعریف می‌کنیم که عبارت از کنترل تمام فاکتورهایی هستند که در محیط فیزیکی انسان قرار دارد و بالای صحت جسمی، صحت دماغی و بقای انسان تاثیرات را نامطلوب داشته باشد و یا خواهد داشته باشد. این ما صحت محیطی میگیم. صحت محیطی میگیم. میایم فقط در مورد اهداف فعالیت‌های حفظ صحت محیطی چی هستند، یعنی به چین هدف ما این مضمون را مطالعه میکنیم. اول تر ما میگیم به خاطر کاهش خطرات ناشی از امراض و جراحاتی که از محیط زیست می باشد او را زیر مطالعه قرار میگیرد تا که اون مکاهرات را کم بکند، کاهش بده. دوم که از ارتقای حفظ صحی سالم تا که ظرفیت نظام صحی ما و شما در مملکت درست‌تر باشد، خوب‌تر باشد. به این هدف ما حفظ صحی صحتی صحت محیطی را مطالعه میکنیم. این فعالیت‌ها که باز خود مشمول به نظارت از این موارد می باشد که مثلا ما چطور بکنیم این فعالیت‌ها را به شکل درست انجام بدیم. ما اینجا ضرورت به رسانی محفوظ و خوب ضرورت داریم. انتشار سالم و معصوم مثلا زباله‌های جامد و مایع به شکل درست به صورت بگیرد که از این صحت انسان متضرر می شود. قسم تهیه مواد غذایی صحی باید بر مردم داده شود که می توانیم از این طریق ما صحتمندی انسان را گارانتی بکنیم. کنترل آفات است، حفظ صحی فردی است. خود خانه صحی سالم باید داشته باشیم که مطابق پلان شهروالی و مطابق اصول شهرسازی باید ما خانه را جو کرده باشیم تا که محیط صحت ما در اونجا متضرر نشود. خود تعلیم و تربیه جامعه هستند درباره حفظ صحی محیطی که در مورد مردم ما در مورد حفظ صحت محیطی برای مردم آگاهی بدیم، معلومات بدیم تا که آنها برخوردار از این چیزا باشد تا که بتواند یک محیط پرامن زندگی کند، صحتمند باشد. خب معیارهای حفظ صحی محیطی که به رشد حفظ صحی فردی، رشد خود بدوباش و باور ساختن این که اینها زیر مراقبت ما قرار میگیرد که اینها هم تعلق با پلانگذاری و سطح جامعه و مدیریت محیط زیست دارد که مثلا ما به شکل درستی را ما باید مدیریت درست بکنیم که یک زندگی خوبتر به انسانهای ما در یک جامعه خاصی که زندگی میکند فراهم بسازیم. Why to study environmental health؟ چرا ما محیط صحت محیطی را مطالعه میکنیم؟ According to WHO, an estimated 12.6 million people died as a result of living or working in unhealthy environment in 2012. در راپور 2012 مطابق صحت سازمان جهانی میگه 12.6 میلیون انسان ها مردن در نتیجه ای که زندگی میکرد در یک محیط ناسالم، زندگی میکرد در یک محیطی که مثلا نه محیط کاری و نه محیط زیستشان درست بود. در اثر اینمی ناسالم بودن محیط 12.6 میلیون انسان ها در 2012 جان خود را باختند. Nearly 1 in 4 of the total global deaths are because of environmental health. تقریبا یک در 4 مکمل مرگ‌های جهانی که هستند ناشی از مشکلات و صحت محیطی هستند. خب by focusing on reducing environmental and social risk factor, nearly a quarter of the global burden of disease can be prevented. So maintaining a healthy environment is central to increasing quality of life in areas of healthy life. Globally, nearly 25% of all deaths in the total disease burden can be attributed to environmental health factors. معمولا تقریبا اگر ما بگیم به سطح جهان 25% مرگ‌ها انسان ها می‌میرند با اساس همون فاکتورهای محیطی هستند. به این خاطر ما باید را مطالعه کنیم، مطالعه محیطی صحت محیطی داشته باشیم که ما بتانیم از این نوع مشکلاتی که مثلا او باعث مرگ‌های زیادی در جهان می شود از او خود جلوگیری بکنیم و ما یک زندگی بهترین داشته باشیم. 10 top causes of death from the environment.
دا اسباب زیاد مهمترین اسباب، دا مهمترین اسبابی که ناشی از او انسان زندگی خود را از دست میته از محیط. یعنی کدام هغه لس دلایل چې انسان د مړینې بس کېږي او دغه علت هم د محیط څخه وي. 8.2 million out of 12.6 million death caused by the environment are due to non-communicable disease. 8.2 میلیون از تقریبا از 12.6 میلیون مرگ‌هایی که مثلا توسط محیط سببش محیط بودن، خودش در محیط که امراض غیر ساری بودن باعث مرگ انسان ها شده. هغه غیر ساری مرضونه چې انسان یو بل انسان نه انتقالي تقریبا د 8.2 میلیون په تعداد سره د ټول سره 6 میلیونو د جملې څخه چې انسانان مړ شوي وو د هغوی سبب د محیط د هغه د محیط د وجه نه و چې په هغه محیط کې موږ تاسو غیر ساري امراض پکې شتون درلود. مثلا فرست از stroke 2.5 میلیون. اولین آماری که 2.5 میلیون انسان ها زندگی خود را از جان داد از جمله 12.5 میلیون که خود 2.5 میلیونش از فلج دماغی صورت گرفت که از هم ناشی محیط بودن. دوم نمبرش که بود اسکیمیک هارت دیزیز، امراض قلب بودن که 2.3 میلیون انسان ها زندگی خود را از دست داد. unintentional injuries، جراحات غیر قصدی که 1.5 میلیون انسان ها از دست زندگی خود را دست داد. کانسر، سرطان 1.7 میلیون انسان ها را جان خود را باختند در 2012. کرونیک ریسپیریتری دیزیز، امراض مزمن تنفسی خود 1.4 میلیون انسان ها زندگی خود را دست داد که علتشان محیط نادرست و پر از کثافات و آلوده بودند. دایرل دیزیز، امراض اسهالات بود، مثلا اسهال خوری مثلا تقریبا 48,000 مثلا 84,500 مردم زندگی خود را دست داد. نیونیتال کندیشنز مثلا 2,700. میگویم ریسپیریتری انفکشنز، امراض انتانات تنفسی، اینتستینال دیزیز، امراض روده ها، ملاریا که اینمی مجموعاً از نمو 8.2 میلیونش که توتال از 12.6 میلیون بود زندگی خود را که از دست داده بود ناشی از این امراض. یعنی ما در محیط این مشکلاتی را داریم که اینمی امراض باعث صحت انسان متضرر می‌سازد، بالاخره ما انسان زندگی خود را از دست میدیم. How the environmental impact our health، چطور میتواند محیط بالای صحت ما و شما تاثیرگذار باشد. People are exposed to risk factor in their home, workplace and communities through. انسان ها که هستند با فاکتورهای خطر که هستند مواجه در محیط که هستند، در خانه خود، در جایی که کار میکنند، در جامعه خود که آنها در اوج کار میکنند، زندگی میکنند، یا با مختلف فاکتورهای مختلفی خطر مواجه در محیط هستند که مثلا ایر پولوشن، آلودگی هوا هستند که تنفس میکنه انسان امراض تنفسی پیدا میکنه، بالاخره میمونه. خب خودش انمی محیط بالای صحت ما و شما صحت دارد، تاثیر دارد. inadequate water sanitations، یعنی حفظ صحی آب مدرس نیست، chemicals، مواد کیمیایی است، radiation، شعاع هستند، community noise، در آفات در جامعه که ما زندگی میکنیم شور بسیار زیاد است، قلمغال زیاد است، occupational risk، جایی که ما کار میکنیم وظیفوی خطر وظیفوی را داریم، agriculture practice، در بخش زراعت، built environment، محیطی که ما شما ساختیم، و climate change و اقلیم هوا، این همگی مستقیما بالای صحت ما شما تاثیرگذار هستند. اگر air pollution است، whatever all these things, these are all affecting our air health. همه از 1 کیلو که ما اینجا نوشته کردیم بالای صحت ما شما، چون یاد محیط قرار دارد و محیط موجود هستند، اینمی مستقیما بالای صحت انسانی تاثیرگذار هستند. ما میبینیم که components of environmental health، اگر ما physical environmental در محیط فیزیکی ما شما بگیم خودش فیزیکی محیط ما شما هواست، آب است، خاک است، خانه است، شعاع است، خودی اقلیم است،
خود لایت نویز شور است، خود ویست یا مواد فضوله است. همین چیزهایی هستند که محیط فیزیکی ما شما را در نظر تشکیل می‌دهد و اینمی باز مستقیما بالای صحت ما شما تاثیر دارد. مثلا هوا که هستند مشکلات تنفسی ما پیدا میکنه، برای ما سرطان پیدا میکنه. مثلا آب مشکلات مثلا برای ما مشکلات صحی پیدا میکند، مثلا زردی پیدا میکند، مثلا امیب پیدا میکند، اسهالات پیدا میکند. خاک هم که هستند بالای محیط ما شما که متضرر میسازد، مختلف انواع مثلا امراض سکین، امراض مثلا جلد پیدا میکند، همکنون لیکیومیا مثلا خون ما کم می شود، مثلا پویزنینگ زهر پیدا می کند. این مستقل از خاک پیدا می شود. مثلا از هاوسینگ مثلا مشکلات تنفسی و مشکلات جلدی و مشکلات مثلا دیگر برای ما از هاوسینگ پیدا می شود. ریډییشن مثلا هم مشکلات پیدا می کنه، مثلا اقلیم هم پیدا می کنه، فورست بایت است، ریسپیریټری پرابلم، هیت کرامپس است. همین قسم نویز لایت مثلا ما را کر می سازه، احساس خستگی می کنیم، مشکلات روانی پیدا می کنه. حتی این همو تاثیرات فیزیکی بالای صحت ما هستند. و همچنان مواد فضوله که هستند مشکلات مثلا چی پیدا می کند، تاثیر مثلا مشکلات جلد پیدا می کند، مشکلات سیستم هضمی پیدا می کند، مشکلات مثلا کیمیکل پویزنینگ. همین کلگی فیزیکل انوایرمنت یا محیط فیزیکی ما که هستند بالای محیط ما بالای صحت ما مستقیما تاثیر دارد. همین قسم بایولوژیکال انوایرمنت، محیط بیولوژیکی ما شما هم بالای صحت ما شما مثلا تاثیرگذار است. مثلا اگر باکتریا را بگیریم، اگر ما شما در محیط خود باکتریا داشته باشیم، داخل محیط ما از محیط داخل بدن ما باکتریا شود، امراض چی پیدا میکند؟ تبرکلوز مثلا، مورقه، کولرا پیدا میکند. اگر ویروس داخل شود مثلا در بدن ما شما، مختلف مثلا امراض نمی چیکن پاکس، پولیومیلیتد فالجس مثلا، میزلز مثلا، سرفکانس، انفلوئنزا، نزله، اینمی ویروس ها برای ما پیدا میکند. مثلا می قسم آنتروپود است که ملاریا پیدا میکند. می قسم پلانتس مثلا فنگل انفکشن، امراض فنگس پیدا میکند. همین قسم انیمالز در محیط بیولوژیکی ما که هستند، مثلا زونیسیس که از حیوانات انتقال میشه، امراض پیدا میکنند. ریبیز مثلا دیوانه سگ انسان بخوره، مشکلات محیطی هستند که صحت انسان متضرر میسازه. پلاک طاعون هستند. خویمی محیط بیولوژیکی است که بالای محیط صحت محیطی ما شما متضرر میسازد. همین قسم سایکولوژیکال انوایرمنت، محیط روانی یا محیط اجتماعی ما هم بالای صحت ما مستقیم متضرر میسازد. مثلا که در مشکلات اجتماعی هستند در اینجا، مشکلات اجتماعی فقر است، مثلا گرسنگی است، مثلا عدم تعادل بالانس یا تعادل نگاه داشتن جنسیت هستند، فساد است، الکل هستند. این مشکلات اجتماعی پیدا میکنه که باز مستقیما بالای صحت ما تاثیر داره، که دپرشن برای ما پیدا میکند، مثلا خفگان عمیق پیدا میشه، منتال استرس، فشار ذهنی پیدا میکنه، اکسیدنت، مال نیوتریشن، سوء تغذیه و پور هایجین و ما با صحت حفظ صحی ما مثلا کمزور میشه. این تاثیرات مشکلات اجتماعی بالای صحت ما شما هستند که از ناشی از محیط تاثیرات محیط اجتماعی هستند بالای صحت ما شما. بیایم که سکوپ آف انوایرمنتال هلت، چرا ما به چه خاطر این باید مطالعه کنیم، چه سکوپ داره، یعنی به چه خاطر ما این مطالعه میکنیم، کاری ساحهش اهمیتشان چی هستند محیطی صحت محیطی. واتر سپلایز، به خاطر این که ما باید رسانی به شکل درست انجام بدیم، ما بتانیم که به انسان ها آب صحیح به شکل درست برسانیم، یک نظام درست داشته باشیم. واتر سپلای، ویست واتر تریتمنت، آبی که مثلا موجود است نور ماشتور، پس به خاطر باز استفاده کردن انسانی موضوع استفاده بکنیم. به این خاطر مهم است که ما محیط صحتی را باید مطالعه بکنیم. ویست منیجمنت، چطور ما مواد فضوله را مدیریت بکنیم. وکتور کنترل، امراضی که مثلا از ناشی از حشرات و دیگه به انسان انتقال میشه، انسان به حیوان، حیوان به انسان انتقال میشه، از اینمی کنترل. به این خاطر ما انوایرمنتال هلت را باید مطالعه کنیم. پریونشن اند کنترل اف لند پولوشنز، جلوگیری و از
آلودگی زمین صورت بگیرد. food hygiene and safety, air quality management, environmental health and safety, environmental noise management, accommodation establishment. به این خاطر سکوپش بسیار وسیع هستند. ما میتونیم به این امی عرصه زندگی میتونیم ما از استفاده بکنیم و ما مثلا یک محیطی بسیار پر امان داشته باشیم، یک محیطی که بدون از اوجا شور مشغال مغال نباشد اون داشته باشیم، یک محیطی که در اوجا ما بوده باشیم که ما اون به شکل درست خانه‌های هاست به شکل درست و منظم ساخته شده باشد، یا مثلا خودی حفظ صحه محیط و حفظ صحه غذای ما مثلا در نظر ایر کوالیتی مثلا کیفیت هوای ما ایره مدیریت بکنیم. به خاطر ما از صحت محیطی مطالعه میکنیم. همدارنگه environmental impact assessment, accident prevention, environmental health aspects of public recreation and tourism, environmental health measures associated with epidemics, emergency, disaster, migration of population, establishment of effective environmental health surveillance and information system, and research on environmental health issue. بخاطر جمع‌آوری معلومات این حصه دیگر زندگی ما شما بخاطری ما باید environmental health را مطالعه کنیم. چې موږ د حادثات څخه مخنیوي وکړو، د محیط تاثیرات د محیط چې کوم تاثیرات د محیطي تاثیرات د غوی ارزیابي وکړو، همداسې د محیطي د صحت محیطي تاثیرات په تفریح او په ټوریزم باندې تاثیرات د مطالعه کوم. همدارنګه د صحت محیطي او د چاپیریالي روغتیا په اړه کې چې کوم موضوعات دي دغه په اړه کې موږ تحقیق او ریسرچ وکړو. په دې اساس باندې دغه مضمون لوستل موږ تاسو ته ډیر مهم او اهم دي. این بود در مورد سکوپ آف انوایرمنتال هلت یا کاری ساحه کاری صحت محیطی، یعنی میتونیم که ما در کدام جای از استفاده بکنیم. Thank you for the time being with me. Wish you all the best. Have a great time.